به شما عزیزان در ایران و هر کجای دیگر جهان که به تماشای تفسیر خبر از شبکه تلویزیونی ایران فردا نشسته اید سلام میگویم. از واشنگتن ابری با شما عزیزان هستم در ساعت 1 بعد از ظهر به وقت واشنگتن، 8:30 شب به وقت تهران و 7 بعد از ظهر به وقت اروپای مرکزی در تفسیر خبر. در این شماره از برنامه میپردازیم به آخرین خبرها در عرصه روابط حکومت ایران و غرب به ویژه آمریکا و نیز نگاهی خواهیم داشت در حاشیه یا پرتو این موضوع بر روابط ایران و کشورهای منطقه. چرا تنش در روابط ایران و آمریکا همچنان ادامه دارد؟ گره کار در حل مشکل اتمی جمهوری اسلامی در کجاست؟ و آنچه که سعود الفیصل وزیر خارجه عربستان همزمان با دیدار همتای آلمانی خود آقای فرانک والتر اشتنمایر در جده گفته است، ایران بخشی از مشکل است نه راه حل. با من و شما هستند در آلمان آقای مهران براتی، پژوهشگر و تحلیلگر سیاسی، و آن سوتر در اروپا در استکهلم آقای حسن اعتمادی، تحلیلگر سیاسی. با شما عزیزان خواهیم بود تا لحظات دیگر. آقای براتی عزیز، بعد از غیبتی طولانی خوش آمدید. ممنون از شما و سلام دارم به بینندگان شما و سلام به ایران. با سپاس از شما آقای اعتمادی گرامی، با سلام به شما در استکهلم. خدمت شما جناب چلنگی عزیز، همکارانتون و جناب مهران براتی عزیز و همچنین بینندگان شما، منم سلام عرض میکنم. آقای براتی، بزنید از همولایتی شما آغاز کنیم. وزیر خارجه آلمان در آلمان که به عربستان رفته، نشستی که داشتن در اونجا حرفی زدن. آقای سعود الفیصل اولین بار نیست چون این میگن ایران، حکومت ایران اگر میخواد سهیم بشه در حل مشکلات منطقه باید یک نیروهای خودش رو از عراق و یمن بیرون بکشه، همینطور از سوریه و از دخالت در امور داخلی عراق خودداری کنه، و به اضافه این که به نظر آقای سعود الفیصل حکومت ایران بخش بزرگی از مشکلات خاورمیانه است و نه تلاشی برای حل مشکلات. این حرفات با سکوت آقای اشتنمایر وزیر خارجه آلمان عملا به نحوی مورد تایید قرار گرفت در کنفرانس مطبوعاتی مشترک هر دو در جده. تفسیر شما رو میشنویم. خب، وزیر خارجه آلمان وقتی مهمان کشوری است قاعدتا در اون کشور شروع به انتقاد از کشور میزبان نمی کنه. ولی اگر جمله آخر رو اینطور در نظر بگیریم که جمهوری اسلامی بخشی از مشکل و نه بخشی از راه حل، میتونیم بگیم فعلا در این دو سال گذشته لااقل هم کشورهای عربی، به طور مشخص کشورهای امارات عربی و عربستان سعودی، و هم ایران، همه به اتفاق هم بخشی از مشکل هستند هم بخشی از راه حل. خب، ما میدونیم بعد از انقلاب اسلامی در ایران بر صورت نوعی توسعه طلبی، توسعه گرایی خلافت اسلامی در دیدگاه ولایت فقیه وجود داشته، و این به خصوص در لبنان، در
عراق و در بخشی در سوریه هم به این شکل یا در فلسطین دیده شده. ولی خب الان در وضع موجود ما با این شرایط روبرو هستیم که نوعی رقابت میان وهابیت، دنیای وهابی و نظریه وهابی در دین اسلام و خلافتی که خلافت اسلامی که مورد نظر و یا در دیدگاه وهابیت هست و اون چی که از دل شیعه ایرانی از دل ولایت فقیه بیرون آمده، اونها هم تصور معینی مشخصی از خلافت اسلامی دارن. به یک معنا اگر درست توجه بکنیم میتونیم بگیم که حتی پیدایش داعش یا نظریه خلافت اسلامی که داعش نمایندگی میکنه خیلی دور از اون چی که مورد نظر آیت الله خمینی بوده نیست. آیت الله خمینی هم نوعی به خلافت اسلامی در شکل شیعه اون اعتقاد داشته، به این معنا که همه کشورهای اسلامی زیر چتر حکومت اسلامی برن و اینکه کلمه جمهوری به ایران اضافه، جمهوری اسلامی ایران شد، این در شرایط معین انقلاب اسلامی بود و لا فکر نمی کنند هیچ وقت ایشون عقیده ای اصولا به جمهوریت داشتن. الان در این شرایط به هر صورت رقابت سیاسی و منطقه‌ای میان به خصوص عربستان سعودی و ایران هست، به ویژه در کشورهای عراق هست، الان در لیبی هست، ببخشید در سوریه هست، در یمن هست و در بحرین. در هر چهار منطقه این رقابت وجود داره و در هر چهار منطقه عربستان سعودی بر این نظر هست که ایران باید از این مناطق بیرون بره. در حقیقت نوع اردوگاه‌های اسلامی میخواد به شکل جدیدی تقسیم بشه و این مورد قبول طرفین رقابت نیست. آقای اعتمادی، آنچه که سعود فیصل گفت، حکومت ایران بخش بزرگی از مشکلات منطقه هست و نه سهمی در حل مشکلات. وزیر خارجه آلمان در این زمینه سخن مشخصی نگفت، اما این حرف از زبان نخست وزیر انگلیس دیوید کامرون و در گذشته نه چندان دور از زبان برخی از مسئولان اروپایی شنیده شد در اتحادیه اروپا و همینطور در فرانسه. حرفای چندین ماه پیش آقای لوران فابیوس وزیر خارجه فرانسه. تفسیر شما رو میشنم. نگاه غرب به حکومت ایران در ارتباط با اوضاع جاری در منطقه همسو هست با عربستان سعودی یا خیر؟ ببینید جناب چلنگی عزیز، ما پیش از انقلاب اسلامی در ایران، کشور ایران در منطقه با تقریبا با تمام کشورهایی که در خاورمیانه بودند و در اون دوران بحران هم در خاورمیانه به هر حال وجود داشت، به عنوان نمونه بتونیم بگیم اختلافاتی که بین اسرائیل و فلسطینیان و عرب وجود داشت، همواره نقش ایران یک نقش مثبت و به اصطلاح صلح جویانه بود و به همین خاطر ایران روابط بسیار حسنه با تمام کشورهای در منطقه داشت. به نظر من آغاز بحران در منطقه خاورمیانه با انقلاب اسلامی به رهبری آیت الله خمینی شروع میشه و شکل میگیره. اون چی که بعدها به مرور بر اساس سیاست‌های حکومت اسلامی ایران برای توسعه و پیشرفت در تمام کشورهای منطقه مورد هدف و برنامه این حکومت قرار گرفته بود، موجب شد که سایر کشورهای در منطقه نیز واکنش از خودشون نشون بدن و این خیلی طبیعی بود. به خصوص اینکه کشور عربستان سعودی به عنوان یکی از اصلی ترین و مؤثرترین کشورهایی است که در منطقه حضور داره و به عنوان یکی از رقیب‌های اصلی ایرانه. خب این دور از انتظار نبود وقتی که حکومت اسلامی ایران از آغاز با سیاست به اصطلاح نفوذ و کنترل و توسعه در منطقه، یعنی توسعه سیاسی و نفوذ سیاسی دست به کار شد، سایر کشورهای عربی و منطقه‌ای هم به هر حال برنامه‌ریزی کردن که بتونن در برابر این نوع تجاوز و نفوذی که ایران در منطقه در نظر داشت رو بتونن بگیرن. و امروز ما در به نوعی در اوج این بحران قرار داریم، یعنی اینه که همطور که جناب براتی هم اشاره کردن، امروز ایران در صدد به اصطلاح
کنترل و به قول عربستان سعودی اشغال کشورهای مانند سوریه و عراق شده و این یک واقعیته. امروز نیروهای نظامی حکومت اسلامی ایران در سوریه حضور دارند و برای حفظ حکومت بشار اسد با بخشی از مردمی کشور سوریه مقابله میکنند، با نیروهای اپوزیسیون بشار اسد در حال جنگ و درگیری بودند، در عراق هم به همین شکل. همین الان که من و شما داریم صحبت میکنیم، نیروهای نظامی ایران در اقلیم کردستان وارد سلیمانیه و ارگیل شدن. اگرچه این خبرها به صورت رسمی منتشر نمیشه، اما با مراجعه به یکی از گزارش‌های تلویزیون به اصطلاح اقلیم کردستان شما میبینید که مردم سلیمانیه و اربیل از حضور نیروهای نظامی ایران در منطقه معترض هستند و به اون مسئله اشاره میکنند که چرا باید نیروهای نظامی ایران در سلیمانیه و اربیل حضور داشته باشند. و در همین مصاحبه ویدیوی اون هست و در اصطلاح شبکه‌های اینترنتی هم پخش شده و شما میتونید اون رو ببینید و مردم معترضن، مردم اقلیم کردستان. که دولت کردستان چی آقای اعتمادی؟ دولت کردستان آقای بارزانی. از طرف آقای بارزانی در مورد این مسئله من موضع گیری رسمی متاسفانه ندیدم و این نشون دهنده اینه که خب همونطور که میدونید آقای ظریف چندی پیش، یعنی با نزدیک شدن گروه داعش به مناطق اقلیم کردستان، بعد از اون آقای ظریف یعنی وزیر امور خارجه دولت آقای روحانی به این منطقه سفر کردند و در مذاکرات نزدیکی با آقای بارزانی داشتن در مورد مسئله همکاری‌های بیشتر در عرصه‌های مختلف در اونجا صحبت و گفتگو کردند. واقعیت اینه که آقای بارزانی با توجه به اوضاعی که در منطقه هست و شرایطی که الان تحولاتی در ترکیه داره صورت می‌گیره و همونطور که می‌دونید همین امروز هواپیماهای نظامی ترکیه منطقه کردستان ترکیه رو بمباران کردن و تلفات سنگینی رو به بار آوردن و در نتیجه دولت آقای بارزانی یا حکومت اقلیم کردستان به رهبری آقای بارزانی میتونه سیاست‌های نزدیکتر و دوستانه‌ای رو با حکومت اسلامی ایران و دولت آقای روحانی داشته باشه به خاطر حفظ موقعیت خودش. منظورم این بود، اگر بخوایم به پرسش اصلی جناب علی برگردیم، این است که عامل اصلی این بحران در از همون ابتدا حکومت اسلامی ایران بوده و طبیعتاً عربستان سعودی. بله، این نظر شما میتونه باشه یا ممکنه باشه، اما آیا دولت‌های اروپایی، پرسش من این هست، اونها هم همین نظر رو دارن یا خیر؟ چون می‌بینیم بسیاری از کشورهای اروپایی روابط بسیار نزدیک هم با حکومت ایران دارن. پرسش من این هست. بله، ببینید جناب چالنگیر، روابط نزدیک، وقتی ما میگیم روابط نزدیک کشورهای غربی از جمله حتی امریکا، خب اروپا طبیعتاً بیشتر با حکومت اسلامی ایران، طبیعتاً این بیشتر بر اساس روابط اقتصادی و مواردی از این قبیل بیشتر مد نظر من فکر می‌کنم. این روابطی که امروز ما بین اروپا و با ایران می‌بینیم و بین حتی امریکا با ایران می‌بینیم، اینها یک رابطه استراتژیک نیست، یعنی به یک معنای دیگه اختلاف غرب و امریکا با ایران یک به اصطلاح یک اختلاف استراتژیکه و همونطور که شما میبینید همین مذاکراتی که به طور نمونه در رابطه با مسئله اتمی ایران هست، بعد از چند جلسه و نشست و امروز هم که میبینید دور جدیدی از این نشست آغاز شده، حل نشده. این نشانه اینه که این روابط بین اروپا و ایران و امریکا با ایران، اینا روابط تاکتیکی است برای حل مسائل اقتصادی بیشتر و استراتژیک نیست و هر آن ممکن استش که بر اساس شرایطی که پیش میاد این اختلاف استراتژیک بین غرب و ایران به رهبری امریکا در یک جایی سر باز میکنه و شکل دیگری به خودش خواهد گرفت. آقای براتی، تفسیر شما، آیا اختلافات غرب و حکومت ایران استراتژیک هست اونطور که آقای اعتمادی میگه و روابط تاکتیک؟ ببینید، اصولا من فکر میکنم غرب به این معنا، غرب که میگی منظور هم اروپایی ها و آمریکا، در این منطقه سیاستی رو پیاده نکردن که عواقب اون رو از پیش سنجیده باشند و به همین دلیل هم نقطه به نقطه مرتب سیاست یابی میکنن. ورود آمریکا به عراق، به هر صورت نتایج همچی حمله‌ای به عراق از غرب پیش بینی نشده بود که چه می توانست باشد و برای جلوگیری از اون عواقب چه کار باید کرد.
همین مسئله در مورد سوریه اتفاق افتاده، همین مسئله در مورد لیبی اتفاق افتاده. و غرب به هر صورت به لحاظ دیدگاهی که حکومت وقت یا جریانات ذی‌نفوذ در دولت‌های وقت داشتن، سیاست‌هایی رو اجرا کرده. خب ما الان در هم در افغانستان، هم در عراق، هم در سوریه این جریانی که تحت عنوان خلافت اسلامی، حکومت اسلامی، داعش پیدا شده، این یک باره نبوده. به هر صورت سیاست‌هایی در این کشور پیاده شدن در رابطه با حکومتی که بایستی که میرفت، حکومت بشار اسد، بایستی از کار میافتاد. اون سیاستی که انجام گرفته به هر صورت این نتایج رو نداشته، نتایج معکوسی داشته در این زمینه. و همین دلیل هم حالا اگر مسئله غرب و ایران رو بگیریم، اتفاقا من بله میتونیم بگیم که سیاست در رابطه با ایران استراتژیک نبوده، اما الان به وضع عجیب غریبی دنیا گرفتار شده و اون وضع این هست که الان به طور واقع تنها کشوری که حاضره، به نظر من صحبتشم آمده، یکی از نهادهای مطالعات استراتژیک جمهوری اسلامی این رو مطرح کردن که جمهوری اسلامی تنها کشوری خواهد بود که از کشورهای اسلامی الان نیروی نظامی در عراق و سوریه پیاده بکنه، علاوه بر اونهایی که از کسانی که از سپاه قدس قبلا اونجا بودن، برای جلوگیری از داعش به معنی مدعی اصلی الان خلافت در این منطقه که طرف جمهوری اسلامی. در این مورد الان اتفاقا غرب به نوعی وارد همپیمانی یا وارد یه نوع ائتلاف نانوشته و ناخواسته شده با ایران، و کشورهای عربی هم به همین دلیل نگران این وضع موجود هستند و سیاست‌هایی رو که در پیش می‌گیرن. یکی از عواقبش مثلا همین مسئله است که الان ما در ترکیه می‌بینیم. خب گفته میشه که داعش نفت به ترکیه می‌فروخته برای هر بشکی 15 تا 20 یورو. گفته میشه کردهای سوریه در سر راه برای هر بشکی 10 تا 15 به اصطلاح یورو به اصطلاح گمرک سر راه می‌خواستن. این وضع الان به شکلی به وجود آورده که ترکیه الان هیچ گونه کمکی حاضر نیست به کردها بکنه. دست داعش هم در این منطقه به نوعی هنوز بازه. حال این در این شرایط غرب چه سیاستی رو باید پیش بگیره، با کی باید متحد اصلی باشه و نباشه، ناروشن. خب کشورهای عربی در این پیمان 40 کشور با غرب قرار دارن علیه داعش، قاعدتا باید مشکل اینجا نباشه دیگه. برصورت بخش از این کشورها حاضر باشن نیروی نظامی بفرستن به سوریه برای جلوگیری، حالا هم به زعم خودشون، هم جلوگیری از نفوذ جمهوری اسلامی و هم از پیشرفت داعش. این کار رو انجام نمیدن. علتش چیه؟ هنوز برای دنیا ناروشنه، از جمله برای من. بله شما گفت دنیا یه طرف، آقای براتی شما یه طرف. بله من توضیح بدم برای برخی از بینندگان احتمالاً که نمیدونن استراتژی، عبارت از برنامه، شیوه، راه، مسیری است که مصالح هر کشوری رو، و در هر شخصی هم میتونی برای خودش استراتژی داشته باشه، تأمین کنه در دراز مدت، برای آینده تقریبا نه فردا پس فردا، دراز بود. تاکتیک عبارت از برنامه‌های شیوه‌های عملی است که به اصطلاح تأمین کننده رسیدن به اهداف دراز مدت هست، در طولانی مدت. بله کسی استراتژیش ممکنه این باشه که در به دانشگاه بره، از همون دبیرستان تصمیم میره بعدها چه و چه بشه، و راه رسیدن بهش تاکتیک هایی که انتخاب میکنه که این دبیرستان ها، دبیرستان اونجا، کلاس کنکور و بقیه ماجرا تا برسه به اون هدفش. خب آقای اعتمادی، دنیا قانع نمیشه، آقای براتی هم قانع نخواهد شد یا نشده. از شما پرسش رو میطلبیم، یکی این که در این مورد از شما پاسخ رو در واقع میطلبیم، یکی این که اتحاد نانوشته، همکاری نانوشته غرب، آمریکا به خصوص و ایران در مبارزه با آنچه که
داعش و بقیه عرضه میکنن، تا چه اندازه بازتاب واقعیت میتونه باشه، هرچند که میدونیم تمایل از سوی تهران در این زمینه بارها ابراز شد. من با اون چیزی که آقای براتی اشاره میکنم به عنوان به اصطلاح اتحاد نانوشته موافقم، یا بهتر شد من به نوع دیگه این توضیح رو خدمتون بدم، و اون این هستش که واقعیت اینه که اتفاقاتی که امروز در سطح بین المللی و در منطقه خاورمیانه به خصوص افتاده است نشان دهنده یک بحران جهانی و بسیار گسترده است که یک سر اون روسیه و اوکراین قرار داره و یک سر اون لیبی و سوریه و منطقه خاورمیانه، ایران و گروه داعش و ترکیه، و هر روز که ما میگذره میبینیم که نیروها و مناطق جدیدی وارد این بحران میشن. اما ریشه و اساس این بحران به واقع همونطور که در ابتدا خدمتتون عرض کردم از 36 سال پیش حداقل در خاورمیانه شکل گرفت با انقلاب اسلامی که در ایران روی داد، و اکنون با توجه به سیاست هایی که تمام قدرت های بین المللی از یک سو روسیه و چین منافعی که در خاورمیانه دارن، از یک سو امریکا و اتحادیه اروپا منافعی که در خاورمیانه داره، و از سوی دیگه گردن کشی هایی که حکومت اسلامی ایران داره و سایر جریانات سیاسی اسلامی مانند گروه داعش، که به من در مورد اینکه جریاناتی مانند القاعده و داعش توسط کدام یک از قدرت های منطقه و یا بین المللی ساخته شد، و یا اینکه زمین هایی که در منطقه وجود داشت برای به وجود اومدن یک چنین گروه هایی رو من وارد اون بحث نمیخوام بشم، اما وجود این گروه ها که از یک سو نشانه از بحران های اقتصادی، فرهنگی و سیاسی در این نوع جوامع داره، به نوعی هم تبدیل شده این بحران به عنوان ابزارهای رقابت و به اصطلاح مبارزه در دست قدرت‌های گوناگون منطقه‌ای و جهانی برای اینکه بتونن منافع بیشتر در منطقه حفظ بکنن. واقعیت این هستش که این درسته که ما به طور روزانه متاسفانه امروز شاهد هستیم که تاکتیک‌ها و موضع‌گیری‌هایی که از سوی مراکز قدرت یا مراکز قدرت بین المللی و منطقه ای صورت میگیره تغییر میکنه، و هیچ پیش بینی دقیقی شما نمیتونید روی موضع گیری ها و اتفاقاتی که امروز میفته برای آینده در نظر داشته باشید. این نه تنها در رابطه با کشورهای منطقه، به خصوص از جانب قدرت های بزرگ به طور به اصطلاح مداوم داره صورت میگیره. به طور مثال شما موضع گیری های مقامات امریکایی و اروپایی رو ببینید در هنگامی که داعش به مناطق گوناگونی در کشور در خاک سوریه و عراق حمله میکرد، همه اینا وعده میدادن که ما به زودی جلوی داعش رو میگیریم و اجازه نمیدیم که داعش پیشروی بکنه، ولی امروز داعش به 10 کیلومتری بغداد رسیده و تونسته همچنان خودش رو حفظ بکنه، و باز ما شاهد این هستیم که قدرت های بزرگ جهانی از جمله امریکا ادعا میکنن و اعتراف میکنن که ما قادر نخواهیم بود به سادگی در برابر داعش بایستیم. نکته ای که هست و در صحبت‌های جناب مهران براتی هم بهش اشاره شد، مسئله این به اصطلاح قرارداد نانوشته نتیجهش به نظر من نتیجه به اصطلاح صلح‌آمیزی به یک معنا نخواهد بود. دلیلش این هستش که هیچ کدوم از این طرفین به خاطر حفظ منافع خودشون عقب نشینی نخواهند کرد. همه این قدرت‌ها باید تا تی این ماجرایی که در خاورمیانه افتاده حرکت بکنن از وضعیت خودشون رو به صدا تثبیت بکنن، از یک سو امریکا و اتحادیه اروپا، از یک سو روسیه و چین که هنوز آرامن و به اون شدت نقش خودشون رو ایفا نکردن، و از سوی دیگه این واقعیت جریانات مذهبی مانند داعش و گروه های مذهبی که وابسته به جریاناتی مانند عربستان سعودی و قطر و غیر ذلک در منطقه هستن، و سر بزرگ این قضیه حکومت اسلامی ایرانه که اگر بخواد عقب نشینی بکنه باید خودش رو این کار بکنه و نفت بکنه. بنابراین این بحران همچنان شدت پیدا خواهد کرد و این قرارداد نانوشته به نظر من به ناکجا آباد بسیار بسیار خطرناکی خفت خواهد. آقای براتی، اوس و اساس مشکل غرب به خصوص آمریکا و حکومت ایران در چی هست؟ کجاست؟ گرفتاری کجاست؟ شما یه سوال 1,000,000 دلاری از من میکنید، ولی مسئله میتونیم هم الان بگیم که بر صورت از ابتدا جمهوری اسلامی خودش رو یک نوع قطب قدرت در جهان دید، به ویژه پس از فروپاشی اتحاد جماهیر شوروی
و از بین رفتن قطب قدرت جهانگیر دنیای سوسیالیستی، جمهوری اسلامی خودش رو به نوعی جانشین این قدرت از دست رفته دید با این ادعا. به همین دلیل هم این خواست توسعه سیاسی و تا حتی نظامی در منطقه همراه با این دیدگاه بود، یا اون دیدگاه اینطور بگیم دیدگاه خلافت اسلامی که با ولایت فقیه شروع شده، در اصل و اساس فقط میتونه یه دنیای اسلامی بسیار گسترده رو در پوشش خودش داشته باشه. این آغاز کار بوده. بقیه ماجراها در حقیقت نشأت گرفته از این ادعاییست که جمهوری اسلامی داشته بدون اینکه توان اون رو داشته باشه. یک بار دیگه هم فکر میکنم در برنامه شما به این مسئله اشاره کردیم که در شورای امنیت ملی ایران همواره دو دیدگاه وجود داشته. یه دیدگاه این که جمهوری اسلامی قابل حفظ نیست، اگر نتونه توسعه پیدا کنه، اگر نتونه منطقه بسیار فراگیرتری رو تحت پوشش خودش داشته باشه و جمهوری اسلامی خودش رو مورد تهدید غرب و اسرائیل دیده از ابتدا به عنوان قطبی که از طرف اونها میخواد نابود بشه. به همین دلیل هم برنامه‌های تسلیحاتی اتمی و غیره تمام به اصطلاح پیامدهای همچی دیدگاهی بودن. یه دیدگاه هم بوده در جمهوری اسلامی که بیشتر گفته میشه با آقای رفسنجانی همراه بوده و اون این بوده جمهوری اسلامی رو ما میتونیم در چارچوب جغرافیایی ایران حفظ کنیم اگر ما بتونیم توسعه اقتصادی داشته باشیم، به نوعی یه نوع چین مدرن اسلامی باشیم، حکومت اسلامی و ایدئولوژی اسلامی، دنیای سرمایه‌داری، تولید و توسعه صنعتی. این فکر و ایده بودی که آقای رفسنجانی داشته. در شورای امنیت ملی هم حتی آقای روحانی چندین بار به این مسئله اشاره کردن که تا سالهای 70 این مسئله به طور 50-50 وجود داشته. خب این ریشه به اصطلاح این اختلاف از ما حالا از مسئله 28 مرداد و کودتای عرشبت کودتای سیایی علیه دولت مصدق و همه اینا رو لازم نیست دیگه بهش بررسی کنیم، چون یک چتر فراگیرتر الان ما اینجا مطرح کردیم که همه اونها رو در بر میگیره. خب این عواقبی داره. عواقبش هم این هست که یه حکومتی ادعایی داره که الزامات لازم، ابزار لازم برای انجام او رو هم نداره، میخواد با ابزار ایدئولوژی جنگ کنه. این مشکلاتی همراهش میاره که یکی از این مشکلات اینه که همواره در درگیری و دشمنی با قطب اصلی قدرت جهان آمریکا قرار بگیره. این فکر میکنم علت اصلی پیدایش و ادامه این مشکل هست. من قبل از اینکه به استوکن برم این توضیح رو فقط در پرانتز بدم برای برخی از بینندگانمون. به راجب 28 مرداد اشاره کردن، رویدادهای 28 مرداد آقای براتی عزیز که به بازگرداندن محمد رضا شاه پهلوی پادشاه ایران به قدرت منجر شد. چه کسانی در این رویداد نقش داشتن؟ بسیاری اون رو کودتا میدونن و بسیاری هم اون رو قیام ملی میدونن، اقدام ارتش، افسران ارتش ایران، افسران ملیگرای ارتش ایران میدونن و زمین سازش رو هم به اصطلاح ضعف و مشکلاتی که در اون زمان به وجود اومده بود و فراهم شدن گسترش نفوذ روسیه و افتادن ایران به دست شوروی سابق میدونند. آیا CIA در این کودتا، در این قیام، در این رویداد نقش داشته؟ تا چند اندازه بوده؟ اینا بحثای بسیار طولانی است و مثل بسیاری از مشکلات جامعه سیاسی ایران که همچنان در گذشته گرفتار هست، همچنان از این مسائل مربوط به گذشته تاریخی ما در عرصه معاصر سیاسی ما همچنان وجود داره، چنان که شخصیت‌های تاریخی گذشته همچنان حضوری فعال دارن برخلاف صنایع سیاسی کشورهای دیگه که می‌بینیم در خود کشورهای اروپایی، مثلا چرچیل یا دوگل یا بقیه، خب به مباحثی تاریخی تبدیل شدن و نه حضور دائم و فعال در عرصه سیاسی ایران. با سپاس از آقای براتی گرامی در آلمان و همینطور آقای حسن اعتمادی عزیز پی میگیریم. تفسیر خبر رو از شبکه تلویزیونی
ایران فردا همراه با دو مهمان عزیزمون در آلمان و سوئد. تا لحظاتی دیگر. آقای اعتمادی گرامی، تفسیر شما رو میشنویم. پاسخ آقای براتی عزیز رو شنیدیم در مورد گره اصلی، مشکل اصلی، هسته اصلی مشکل غرب و حکومت ایران یا بالعکس چی هست به خصوص آمریکا؟ ببینید جناب چلنگی عزیز، بعد از پیروزی انقلاب اسلامی در ایران واقعیت این استش که بر اساس تفسیرها و تحلیل‌های گوناگون این بود که برحال در پیش از پیروزی این انقلاب کشورهای غربی از جمله امریکا این توافق رو کرده بودند که با بیرون رفتن شاه از ایران حکومت رو به نوعی به دست انقلابیون بسپارن، اگرچه انقلابیون در اون دوران در آستانه انقلاب ترکیبی از نیروهای مختلف بودند، اما تقریبا همه جهان میدونستن که رهبری اصلی به دست روحانیت ایرانه و به دست گروه‌های مذهبیه. اما با همه این تفاصیل توافق کرده بودند که با حکومت مذهبی که در به اصطلاح شرف قدرت گیریست کنار بیان و با اونها بتونن کار بکنن، و این هدف غرب و امریکا بود. اما برخلاف تعهداتی که آقای خمینی در پاریس داده بودن به غربی ها که بعد از بازگشتن به ایران به گرفتن قدرت با جهان روابط حسنه خواهند داشت و یک حکومت دموکراتیک در ایران بر سر کار خواهند آورد، اینطوری نشد و آقای خمینی بعد از اینکه قدرت رو در دست گرفت تمام وعده های خودش رو کنار زد و با سیاست جدیدی حکومت خودش رو آغاز کرد. یکی از سیاست های اصلی حکومت اسلامی در همان آغاز ضدیتش با امریکا و غرب بود، عمدتاً هم نه به خاطر مسائل اقتصادی به یک معنا، چون حکومت اسلامی از ابتدا هیچ گونه برنامه سیاسی اقتصادی نداشت که یک نظام اقتصادی نوینی بخواد برقرار بکنه و خیلی روشن بود که سیستم سرمایه‌داری و همون شکل به اصطلاح پیرامونی یا وابستگیش و به هر شکل دیگریش باقی خواهند بود، اما روابط و مناسبات فرهنگی تغییر باید بکنه بر اساس خواست آیت الله خمینی و انقلابیون مسلمان، و طبیعتاً برای اینکه اینا بتونن این تحول فرهنگی رو در جامعه ایران پیش بیارن میبایست در سایر کشورهای منطقه هم نفوذ میکردن، کشورهایی که بخصوص ریشه های اسلامی در اون جا حاکم بود، فرهنگ اسلامی وجود داشت و آمادگی های نسبی هم در اون میشد دید، و طبیعی بود که با این هدف شروع به اصطلاح مخالفت کردن با اولین همسایه نزدیک ما عراق و رژیم صدام حسین بود که نتیجش منجر به یک جنگ 8 ساله شد و آثار مخربی که این جنگ به بار آورد، و بعد هم سر ناسازگاری با دنیای غرب، چون حکومت اسلامی میدونست که غرب چنین حکومتی را تحمل نمیکنه، اونم در یک منطقه حساسی مانند خاورمیانه و در سرزمینی به نام ایران به خاطر موقعیت حساسی که این کشور داره. بنابراین سر ناسازگاری با غرب از سوی ایران شروع شد به خاطر سیاستهایی که داشت. طبیعی بود که کشورهای غربی این را نمیخواستن، برخلاف تصور برخی ها که تصور میکنن غرب خواهان این هستش که در منطقه کشورهای اسلامی و قدرت‌های افراطی، یعنی گروه‌های افراطی مذهبی بر سر کار بیان. طبیعی است غرب به خاطر ماهیتی که داره به دنبال ثباته، به خاطر اینکه فقط در ثبات و امنیت هستش که میشه ماهیت غرب چی هست که خواستار ثبات هست در کشور؟ آیا این نظر رو تا کجا میشه رفت؟ برخی معتقد هستند خیلی از کشورهای غربی خواستار در شرایطی خواستار آشوب و ناآرامی هستن در کشورهای دیگه، همچنان که همه این ریشه ها رو شما وقتی برمیگردید به انقلاب ایران بسیاری معتقد هستن که اساسا انقلاب اسلامی رو شرکت های نفتی هم دست داشتن در اون، و به اصطلاح دست داشتن در انداختن شاه ایران و حمایت از خمینی، و از همین آشوبای بعدی هم ناشی از اون هست. من با این نظر موافقم که در اصطلاح موفقیت انقلاب اسلامی
کارتل های نفتی دست داشتن و کمک کردن به این مسئله. اما واقعیت این است که محافل قدرت سیاسی در کشورهای غربی از جمله در امریکا یک دست نیست و احزاب و جریانات و محافل قدرت اقتصادی و سیاسی وجود داره که اونها خواهان جنگ نیستن، اگرچه خود جنگ به نوعی در یک دورانی میتونه ادامه سیاست باشه. این اتفاق حداقل در دنیای غرب اتفاق افتاده، در جهان اتفاق افتاده دوبار تا کنید. اکنون شاید به شکل دیگری در یک منطقه از جهان داره و تنها در این قضیه شکل میگیره و به نوعی شاید این جنگ هم به نوعی پاسخی است برای حل بحرانی که امروز در اغلب کشورهای جهان به خصوص در کشورهای غربی هم نیست وجود داره. اما این یک واقعیته که در بین محافل سیاسی و قدرت غربی همه اونها موافق با یک چنین بحرانی نیستن چون که این نوع بحران ها و جنگ ها معلوم نیست که نتیجه به کجا بکشه. اگر فردا چین و روسیه بخوان دخالت مستقیمی در این جنگ بکنن، همکنون ترکیه وارد شده، این جریان میشه به راحتی دامن ایران رو هم بگیره با توجه به اینکه حکومت ایران و سرداران و جریانات نظامی در ایران استعداد و علاقه زیادی دارن برای اینکه وارد یک جنگ حداقل در خاورمیانه و در منطقه بشن، چون جنگ میتونه موقعیت اونها رو به خصوص تصفیه بکنه. بنابراین این نکته درسته که در بر سر به اصطلاح ایجاد نوع سیاست در جهان امروز در هر منطقه از جهان از سوی قدرت‌های بزرگ تفاوت نظر وجود داره، ولی در دوره‌ای که خمینی بر سر کار اومد، در دوره‌ای که انقلاب اسلامی پیروز شد، به واقع در اون دوران غرب خواهان به اصطلاح شکل دادن بحران و تضاد و قهر با خودش و حکومت اسلامی نبود، اما حکومت اسلامی این زمینه رو فراهم آورد به خاطر هدفی که دنبال میکرد، به خاطر توسعه‌ای که در منطقه در نظر داشت. آقای برنتی عزیز، خیلی ها معتقدن همینجا در واشنگتن هم انتقادهایی که گرفته میشه به سیاست منطقه‌ای آمریکا این هستش که آمریکا نیروهای اسلامی رو در زمان اشغال افغانستان توسط شوروی سازماندهی کرد در افغانستان و خود آمریکا نیز سهمی داشته در آنچه که جریان اسلامی، آغاز جریان اسلامی فعال بوده در منطقه به خصوص در افغانستان و اون حوالی. بله این نظر درست است. به هر صورت ما اگر علت و معلولی بگیریم، این مسئله رقابت دو قطب ابرقدرت جهانی یا دو نظام سیاسی سرمایه‌داری و کمونیستی عواقبی داشته. یکی از عواقب این در این مبارزه و درگیری این بود که به هر صورت برای عقب راندن شوروی از افغانستان و بیرون آوردن اونها از نزدیکی‌های مرز کشوری مثل ایران، به هر صورت این یک عواقبی داشته در اون دوران. بله از نیروهای اسلامی استفاده زیادی شد چون اونها نیرویی بودن بنا به اعتقادات مذهبی و انتحاریشون و بعد عرشبت بهشت و جهنمشون بهترین کسانی بودن که میتونستن در اون زمان متحد آمریکا باشن در این زمینه. این اتفاق افتاده. الان هم باز ما با همون نیروها به نوعی سر کار داریم، هم در سوریه هم در عراق میتونیم بگیم ادامه اون طالبان در اشکال مختلف وجود داره. خب در طالبان هم در انتخاباتی انجام گرفته، بخشی از طالبان معتقد هست که بر صورت حیطه نفوذ حکومتیش رو منطقه‌ای میخواد طالبان افغانستان باشه، طالبان پاکستان باشه، فراگیرتر از او ایده ای نداره. یک انشعابی از اینها که به هر صورت یا سایه بالاتر اون چیزی که ما تحت عنوان القاعده میشناسیم، این بخش از اینها معتقد به این نیستن، یک ادعای فراملیتی فرامنطقه‌ای دارن و همین دلیل حیطه نفوذ خودشون رو، حیطه فعالیتشون از افغانستان و پاکستان به دیگر کشورهای خاورمیانه هم گسترش دادن. خب ما میتونیم بگیم اینها همه عواقب اون سیاستی است که پیش آمد در رقابت دو قدرت بزرگ جهانی و در اون زمان شاید امریکا فکر نمی‌کرد که اصلا این القاعده و نیروهای اسلامی قادر باشن بیشتر از به اصطلاح اون منطقه نفوذ کوچک خودشون راه به جایی ببرن، ولی در عمل دیده شده
که ما یک نیروی بین المللی، یک قدرت جهانی جدید داریم. ما همچی چیزی در تاریخ نداشتیم که 2000 نفر، 10000 نفر، 50000، 100000 نفر بمب و عرض شود که مواد منفجره به خودشون ببندن، برن در سربازخانه ها، برن در میان توپ و تانک و خودشون رو بکشند و از بین ببرند دیگرانم. این تبدیل به یک نیروی بین المللی، یک نیروی بزرگ شده. کسی اصلا این رو نمیتونست پیش بینی بکنه و ما الان تازه شروع شده به این مسائل فکر کرده من چگونگی روبروی با این. به همین دلیل هم در منطقه اتفاقا شما صحبت امریکا رو میکنید، از جبهه نصره یک نیروی اسلامی دیگر امریکا میخواد استفاده کنه از طریق آموزش دادن اونها علیه داعش و نیروهای اسلامگرای ملایمتر به این شکل. یعنی هنوز ما در اون دنیایی قرار داریم که اسلامی ها وسیله ای هستند برای اینکه دامنه قدرت به اصطلاح یا نفوذ سیاسی کشورها تا کجا ادامه داشته باشه و کجا قطع بشه و فعلا هم نیروی به درد بخور یا نیروی دموکرات آزادی خواه گسترده ای در منطقه پیدا نشده که با پشتیبانی از اون بشه نظام های سیاسی رو در اینجا به سوی دموکراتیزاسیون پیش برد. بله آقای براتی اشاره کردن در تاریخ به این شکل گسترده به هیچ وجه وجود نداشته و بمبگذاری های انتحاری و عملیات انتحاری نمونه های خیلی محدودش در تاریخ معاصر بوده. خلبانان ژاپنی، بله بله درست، بله اونا تعداد کمی بودن با یک هدف های دیگه قطعا، و در خود ایران هم نمونه های خیلی خیلی کوچکتر شبه اسلامی یا اسلامیش بشه در جریان حسن صبا، منظور ایشون قطعا صحیح است. این عملیات به این وسعت چه جوری میشه یه همچی کاری کرد؟ یعنی طرف بمبی با این همه و چند انسان دیگه رو، حالا هر کی که هستن. بله من پاسخی برای این همه این پاسخی واقعا برای این ندارم اصلا. یه همچین نیروی تخریبی در انسان اصلا قابل پیش بینی نیست. حال این انسان اسلامی چقدر در این خشم، کینه و نیروی تخریبی باید باشه و چه آینده‌ای برای خودش در نظر گرفته؟ آیا واقعا وعده بهشت و حوری و غلمان و غیره هست که او رو به این سو میبره؟ که من نمیدونم، ولی فکر میکنم انسان امروزی چون یک مسئله هست، بسیاری افرادی که به داعش و نیروهای اونا پیوستن افراد تحصیل کرده هستن، افراد امول نیستن. ما با دلیلی برای این تا به حال دلیل قانع کننده ای برای این نخوندم و پیدا نکردم. نادانم در این مورد. نفرمایید آقای براتی امروز با دوربین جدید شکست نفسی جدید آغاز کردم. ما نادانیم در این مورد، دانش نداریم واقعا. شاید به این دلیل هست همون که گفتین، وعده های بهشتی، حوری و غلمان و غیره، شاید بیشتر به خاطر اون و غیره است که نمیدونیم. البته خب این نظر هستش که آن کسی که بمب انتحاری رو در این عملیات به خودش میبنده و میره خودش رو میکشه و دیگران رو اعتقاد داره، بلا فاصله در اونجا سقوط خواهد کرد در اون دنیا، بلا فاصله در دامان حوریان، این اعتقاد داره. اما پیرو دینی است و همه ادیان معتقد به ادامه زندگی پس از مرگ هستند. بنابر این یعنی مرگ رو چیز بدی نمیدونن، قاعدتا نباید بدونن، برای دیگران هم همینطوره. اونچه که درباره قضاوت پس در آن دنیا هم هست در تمام ادیان که کار حسن و حسین انتحاری نیست، کار خداوند. بقیه مسائل بسیار پیچیده است، در برنامه های آینده شاید صحبت کن. همین الان هم آقای اعتمادی عزیز انتقادها متوجه دولت اوباما هست در واشنگتن به شدت، که سهلنگاری های اوباما دست جمهوری اسلامی رو در سوریه باز گذاشته و همینطور زمین ساز گسترش نقش روسیه در منطقه شده و در واقع این گره روابط ایران و غرب به ویژه آمریکا در جاهای پیچیده تر از پیش شده. تا چند اندازه درسته؟ ببینید آقای چالنگی، برای واقعیت اینه که هر سیاستمداری وقتی که در رأس قدرت هر حکومت و نظامی قرار میگیره طبیعتاً میتونه مرتکب اشتباه هم بشه، به ویژه اینکه ما داریم راجع به
کسی صحبت میکنیم که به عنوان رئیس جمهور امریکا و همین امروز هم هنوز حداقل به خاطر امکانات نظامی و تسلیحاتی که همچنین اقتصادی که به یک معنای دیگر امریکا داره به عنوان ابرقدرت یا حداقل به عنوان یکی از ستونهای اصلی ابرقدرت جهانی شناخته میشه. بنابراین انتقاد به سیاست ها یا بخش از سیاست آقای اوباما یک امر واقعی و طبیعی است و بندم در جایگاهی نیستم یا لااقل در این بحث علاقه من نیستم بخوام به عنوان منتقدین سیاست های ایشون بخوام صحبت بکنم، چرا که من فکر میکنم همه این انتقاداتی هم که میشه یک جانبه نیست. به طور مثال بخشی از ایرانی ها فکر میکنن که آقای اوباما در خاورمیانه و در رابطه با سیاستاش در رابطه با ایران مرتکب اشتباهات زیادی شده در این دوره که به عنوان رئیس جمهور انتخاب شدن. اما واقعیت اینه که باید مشخص‌تر صحبت کرد، اینه که آیا همه مسئولیت تعیین تکلیف کردن و تعیین سیاست کردن در کشور ما و یا در خاورمیانه به عهده رئیس جمهور امریکاست یا خود ماها به عنوان شهروندان این کشورها به عنوان به اصطلاح روشنفکران کشورهای خاورمیانه ایرانی عرب فرق نمیکنه، آیا ما مسئولیتی باید به عهده داشته باشیم؟ ما چه میکنیم؟ شما به طور نمونه در همین گفتگوی امروزمون در زمانی که من داشتم اشاره میکردم به حضور نیروهای نظامی ایران در خاورمیانه از جمله در اقلیم کردستان از من پرسیدید که آقای بارزانی چه موضعی راجع به این مسئله داره. من برای واقعیت اینه که خیلی روشن و زیادم دور از انتظار نبود بر اساس ادعای تاریخی که جریانات سیاسی کرد در منطقه در گذشته داشتن، موضع گیریشون در رابطه با قدرت‌های منطقه و موضع گیریشون علیه به اصطلاح امریکایی‌ها به طور مشخص امروز لااقل خودشون طور دیگه عمل بکنن، اما ما می‌بینیم که این چنین نیست. وقتی که اینا به قدرت میرسن خودشون هم به نوعی همسویی دارن با سیاست‌های قدرت‌های بزرگ دیگر جهان و ارتباط دارن با سایر قدرت‌هایی که در همسایگی اونها هست. چگونه میشه توجیه کرد که به طور نمونه در اقلیم کردستان نمایندگان به طور مثال احزاب سیاسی کرد ایرانی در اونجا حضور داشته باشند، بعد نمایندگان و نیروهای نظامی جمهوری اسلامی و نمایندگی وزارت اطلاعات و ماموران اطلاعاتی جمهوری اسلامی هم در اقلیم کردستان حضور داشته باشند؟ بنابراین ما میبینیم که سیاست متاسفانه یک چهره به اصطلاح اجازه بدید کلمه کریه استفاده بکنم، کریه هم داره. اینطور نیست که ماها که همه در سیاست دخالت میکنیم به اندازه های متفاوت واقعا آدمای دور از به اصطلاح رفتار سنجیده و به اصطلاح دقیق و اینها هستیم. خیلی از ماها در رابطه با پیشبرد اهداف سیاسی خودمون ممکنه مرتکب اعمالی بشیم که دور از انتظار بشه. من برمیگردم به این مسئله که واقعیت اینه که مسئولیت اون چیزی که امروز در خاورمیانه افتاده بخش اصلیش به عهده قدرت‌های بزرگ جهانی نیست. اگر بنده و شما جناب براتی عزیز به عنوان افراد مداخله‌گر در امر سیاست در رابطه با کشورمون هستیم، باید بگوییم که برای مقابله کردن با حکومت اسلامی ایران، کسی که به عنوان عامل به وجود آوردن همه این شرایط نابسامان، لااقل به عنوان یکی از عوامل به وجود آوردن این نابسامانی ها و هرج و مرج و ناامنی در منطقه شده است، چه کار کردیم در طی 36 سال گذشته و یا اینکه چه برنامه‌ای داریم؟ اون وقت میتونیم بریم سراغ آقای اوباما بگیم آقای اوباما ما انتظار داشتیم مثلا شما با حکومت اسلامی ایران مماشات. نه ببینید، این انتقادی که در واشنگتن میشه از زاویه دید مسئله خود آمریکاست. یعنی الان جمهوری خواهان از آقای مکین گرفته تا بقیه در ران پال بقیهشون در چه مجلس نمایندگان چه سنا یقه آقای اوباما رو گرفتن، حتی شبکه‌های تلویزیونی که به هر حال به طور سنتی هوادار دموکرات‌ها هستن و اوباما مثل CNN و بقیه، انتقادهای شدید که سیاست دولت اوباما در خاورمیانه برخلاف مساله ملی آمریکا و همسویی این مساله با بسیاری از کشورهای منطقه است، از جمله مردم سوریه و همینطور کشورهای دیگه. آقای چالنگی، من نظر متفاوت راجع به این قضیه دارم. من معتقدم حتی اگر جمهوری خواهانم در این دوره بر سر کار بودن، چیزی متفاوت‌تر از اون چیزی که سیاست‌های آقای به اصطلاح پیشبرد رو نداشتن. مگه در دوره گذشته جورج بوش پسر و جورج بوش پدر در رابطه با مسائل سیاست خاورمیانه چه کردن که متفاوت باشه با آقای اوباما؟
به نظر من در جستجوی این هستیم که ببینیم که به اصطلاح تا چه اندازه این سیاست ها زمین ساز توسعه نقش جمهوری اسلامی و روسیه در مسائل منطقه شده، وگرنه اینی که آمریکا یا هر کشور دیگه سامان دهنده اوضاع مردمان مناطق دیگه باشن یک بحث دیگه است. به هر حال آقای براتی، پرسشی در مورد حقوق بشر با این توضیح رو من بدم در ادامه صحبت آقای اعتمادی، که در آمریکا موضع سومی وجود داره، معتقد هستن ورود نیروها، بردن نیروهای آمریکایی به عراق در زمان بوش تصمیم بسیار غلط و اشتباهی بود، و همین گروه معتقد هستند که بیرون آوردن این نیروها بعد از اون ماجراهایی که به وجود اومد تصمیم باز هم غلطی بود. این نظر هم در اینجا وجود داره. این کاملا درسته. من با این نظر کاملا همراه هستم و فکر میکنم که به خصوص بیرون آمدن زود هنگام آمریکا در عراق اشتباه بزرگی بوده. آقای اوباما در این مورد در سیاستش اشتباه کرده و الان داره بهای او رو میپردازه. احتمالا مجبور خواهد شد دوباره همون نیروها رو به عراق ببره برای جلوگیری از این حادثه هولناک، از اون مسئله وحشتناکی که دنیا و ایران رو تهدید میکنه. آقای براتی یک دقیقه وقت داریم. سعودت فیصل گفته ایران حرف اول برنامه، بخشی از مشکلات بزرگ منطقه است و بخشی از راه حل نیست. چه ایرانی میتونه بخشی از راه حل باشه؟ خب ما فعلا باید با حکومت موجود سیاست بکنیم. ما نمیتونیم حکومتی که نیست با اون سیاست. با حکومت موجود باید سیاست کرد و حکومت موجود باید زیر فشار نیروهای ملی و داخلی قرار بگیره برای پیش بردن یک سیاست صلح‌آمیز، مصالحه جوی با همسایگان خودش و بیرون آمدن از نقاطی که فقط حادثه آفرینی همراهش است. با سپاس از آقای مهران براتی گرامی در آلمان و سپاس بسیار از آقای حسن اعتمادی عزیز، به پایان این برنامه تفسیر خبر میرسیم با امید به فردایی بهتر. با برآمدن آفتاب از فراز البرز، توچال، سندوز، سبلان، آسماری و تابشان بر فلات ایران زمین. روزگارتان خوش، تندرستیتان پایدار باد.